için İbiniyetikum ya aladini bakıtıyorum. Her tane eline aldığına ta aladine bakıtıyorum. İbiniyetikum آخر وقتش بیاریم علادی نورده بود دفاع تا خودی که تشنی وقتا بپیک چه صافت آقا نفهم چلی برام چلی برام انت هی برام ایش کنیم مش برام خبره چلی برام Yani خودش که اون چیزا نیست بعد برام چه ده چه برام یعنی چه نخوری که چه برام بعد واسه
برو بچال گلبد زمان قیافه دیشه گلبد دمو اینجا زبط سر آشقال عوضی گلبد دمو قیافه جنده تا برس خوبه برد دستمانه جن باید قیافه هنه زوبه تایتون وای قیافه جنده قیافت منه چطه منی رخته وای قیافه جنده مگر چه ما تو دیوونه روانی مرزی اچ بی سه قیافه جندش دیوان داشتم مسخصی وعده من چه صافت جند چه صافت قیافه جندتی این رخته بخوری جمعه سی اینه آتی سی روز پده من که اسمی من رفتی نخوب دیوونه مگه دیوونه درشت بر من تماشین اینجا بردی آره باورده من نگاشین اینجا بیا خانده مگاله ساکنم بخلم تیر مار شد من تماشین بشین باشه تو خواهد زشته نگوردی خود ساده بی خزالت چشی نرچ بابا یار رو باید ادرامی بر همه چه یارت هم علیه شده تو من خسته نگوردی باید میرم بکشی من میرم چه صافت استل باید رفتی چیه میرم یه نیبرم دار نگه دقیقه چه اچ بی یک بد دیونه روانی زرم و تو چه رفتی جانشی نمیگه نمیگه خیلی دقیقش میگه زرم چی تو میکنم مثل اینو نخواسته ایزگاه میشم یکشون نیخ شنیده بیاد دقیقه تو برای این فرنه زنده بشی فرنه چه رخت جانش تو بشین این فرنه نیخام چه خود برای جین برو با قرآن سکتی زن واگه ایگاه ما یاره واگه چه خیلیه؟ همین خیلیه چه بیتن میخوام یه پتشه بلون یه پتشه بلون مدار چه جمع شهر زابدی شاهی بخوری بلون یک کارمی بیا کارینه برو قشنگ آفت بشون ای بی تخب بیاشی دنجه اینه خود بعد بچه بخواه شده دیگه نمانی ما یه جنده مدار چه یه زرم ما یادت دیوان کن بیاده فضای خوش میکن سه چندی شل پای پاشه دوال بخوایی فقط سلاح کنی دوال دیار باید کشیمه بیاده بیستنسه بیاده مرز بیاده خب بیاده خود اون اصلا تخت بیاده یه واسط بید بیاده اوشتی دکوینه با دکوینه ما کمده دینه اشه قضا تا دوی دار ببرد خب بطا خب بیاده دوی بید خنده بید خاک نمونه و کسی او تیر مال خدی مرد میدان دوی بیا فتدی کنسی دوی دست من مرد دست من